سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجایی که هستید. من دکتر جاوید هستم، متخصص طب سنتی. در این برنامه میخوایم در مورد یک درد همهگیر صحبت بکنیم که خیلی ها فکر میکنن درمانش فقط جراحیه، ولی من در این ویدیو تجربه درمان بیش از 100 بیمار خودم رو در اختیار شما قرار میدم که بدونید بدون جراحی و با یک روش خیلی خاص و جالب میشه دیسک کمر و گردن رو درمان کرد. ویدیوی بسیار مهمی داریم، با ما همراه باشید. در ستون فقرات یک انسان 24 عدد مهره وجود داره که روی هم چینده شده. این مهره ها 7 عددش در ناحیه گردن هست، 12 عدد در ناحیه پشت و 5 عدد در ناحیه کمر هست. و این 24 مهره توسط ماهیچه هایی روی هم نگه داشته شده و از وسط اینها کانال نخاع رد میشه و عصب نخاع. بعضی وقتها ما دچار درد در ناحیه ستون فقرات میشیم که این درد گاهی خفیف هست و گاهی شدید، به طوری که نمیتونیم حرکتی انجام بدیم و مراجعه میکنیم به متخصص. عکس میگیره و میگه که شما جابجایی مهره دارید یا مهرهاتون به هم نزدیک شده و دیسک تحت فشار قرار گرفته و گاهی ممکنه که شدید باشه و بگه مثلا دیسک دچار فتق دیسک شدیم و پارگی دیسک رو دچار شدیم، که هر کدوم از این اتفاقاتی که بیفته منجر میشه به یک درد شدید در ناحیه کمر و پشت یا گردن، که در این ویدیو میخوایم از یک زاویه جدیدی به این موضوع نگاه بکنیم که تا حالا نشنیدید و من با یک سبک درمانی بسیار متفاوت میخوام درمان رو خدمت شما بگم. برای اینکه این سبک ما ارائه بدم، اول یک مثالی میزنم که در این مثال خواهش میکنم از شما خوب گوش بدید. ببینید دوستان، شما در یک شرایط روحی و روانی قرار دارید، به فرض مثال که ناراحتید از خانواده، از یک دوستی و این ناراحتی تمام وجود شما رو گرفته. انقدر ناراحتید که دارید خودخوری میکنید، دارید فشارهای زیادی رو از لحاظ روحی تحمل میکنید. بعد یک دفعه یک انبردستی یه نفر بیاره و انگشت شما رو لای انبردست بگیره و فشار بده. چه اتفاقی میفته؟ شما تمام اون فشارهای روحی روانی رو فراموش میکنید و میپردازید به این درد. میپردازید به این دردی که الان دچار شدید. این رو من اسمشو گذاشتم مکانیسم دفاعی انبردستی بدن. دقیقاً همین اتفاق رو بدن ما در مواقعی که فشارهای روحی روانیمون زیاد هست رو رقم میزنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما در فشارهای روحی که قرار میگیریم، استرس ها، تنش ها و مسائلی که ما رو داره وجود ما رو متلاشی میکنه، مغز ما دستور میده به عضلات و به عضله میگه بگیر، اسپاسم بده، درد ایجاد بکن که از اون موضوع فراموش کنه، چون اون موضوع داره از پا درش میاره. و اتفاقی که میفته اینه که عضله و عصب دست به دست هم میدن، اسپاسم ایجاد میکنن، اسپاسم عصب و عضله، و در ناحیه ستون فقرات میبینید که یک اسپاسم هایی شروع میشه و این اسپاسم ها مهره ها رو به هم نزدیک میکنه یا انحراف میده و این اسپاسم ها موجب درد زیادی میشه. بنابراین یکی از علتهای اصلی دیسک کمر فشارهای روحی و روانی هست. و جالب بدونید این اکثر دردهایی که در ناحیه کمر و دیسک کمر اتفاق میفته ناگهانی هست و جالب بدونید در وقتهایی هست که شما یک فشارهایی رو تحمل میکنید. مثلا کسی چک داره، بدهی داره، میبینید در اون هنگام کسی مجلس عروسی داره، دغدغه‌های فکری زیادی داره،
و یک مشکلاتی، یا مثلا بچه هایی که کنکور دارن، بچه هایی که تحت یک استرس هایی هستن، میبینید که در اون تایم یا با فاصله کمی از اون تایم دوچار این موضوع میشن. مثلا طرف عروسی داره، میاد و یک سر میز رو میگیره جابجا کنه، میگه که یه دفعه کمرم گرفت. اینو ما به تجربه خیلی دیدیم، حتما شما هم این موضوع رو دیدید. بنابراین وقتی که همچین مکانیسمی در وجود ما قرار داره، این مکانیسم رو ما باید خوب بشناسیم. جالب بدونید برای درمان شناخت این مکانیسم خیلی ضروری است. چرا؟ چون وقتی ما بدونیم که یک اسپاسم عصب و عضله در بدن ما هست که چون فکر ما و ذهن ما درگیره و ذهن ما وقتی خیلی درگیر هست، این درگیری ذهنی منجر شده به یک اسپاسم عصب و عضله در بدنمون. وقتی ما این رو متوجه بشیم، به محضی که بیماران ما این رو متوجه می شدن، خود این یک آرامشی در اینها ایجاد میکرد که خب طوری نیست، بله درسته، من دقیقاً این درد رو زمانی دچار شدم که فشارهای و استرس‌های روحی روانی تحمل کردم. بلافاصله میبینید بخش زیادی از دردش کاسته میشه با تفهم همین موضوع. یعنی ما یک روان درمانی رو در ابتدای درمان هامون با بیمارانمون مطرح میکنیم. حالا بریم به سراغ روش‌های درمان مادی و گیاهانی که لازم هست استفاده کنیم، غذاهایی که بخوریم و غذاهایی که نخوریم و روش‌های تکمیلی درمان. عزیزان، روشی که میخوام بهتون بگم با خیال راحت انجام بدید و نتیجه فوق‌العاده‌ای رو که گرفتید حتما به ما کامنت بدید و ما خوشحال میشیم از اینکه شما هم مثل سایر بیمارانی که دیسک داشتن و حتما باید جراحی میکردن از جراحی نجات پیدا کردن. یکی از خوشحالی های بنده اینه که درد یک انسانی رو کاهش بدم و یک انسانی رو از یک جراحی نجات بدم. خیلی لذت بخشه و این رو بسیار تجربه کردم و دوست دارم این تجربه‌مو به اشتراک بذارم برای شما. و اگر خوشتون اومد حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و لایک بفرمایید و به دیگران هم معرفی کنید تا همه از این روش‌های ساده ولی اصولی و مجرب استفاده بکنند. متشکرم. برای درمان من سریع سراغ اصل موضوع میرم و از مکانیسم‌های اون که موضوع تخصصی هست اجتناب میکنم، چون شما فقط نیاز دارید این مراحل رو اجرا بکنید. ببینید دوستان، زمانی که دچار درد کمر و درد گردن شدید، دانستن این موضوع هست که اسپاسم عصب و عضله هست و باید رو اعصاب کار بشه. پس یک سری آرام بخش هایی رو استفاده بکنید، چه آرام بخش های روحی، چه در واقع رفتن به طبیعت، دیدن افرادی که دوستشون دارید و به شما آرامش میدن و استرس شما رو کم میکنن، مثل پدر و مادر، مثل خانواده، دوستان خوب. دیدن اینها درد رو کاهش میده. دمنوش‌های گیاهی که آرامش میده به شما میتونید استفاده بکنید، مثل بهلیمو، بهار نارنج، استقدوس، رزماری، بادرنج بویه. اینها برای اعصاب خیلی خوبه. میتونید دم بکنید و با عسل شیرین کنید و میل کنید. اولین گام برای درمان دیسک کمر بهتره این که روده ها رو سریع تخلیه بکنیم. این خیلی مهمه، چرا که روده ها وقتی پر هستند و فرد دچار یبوست هست فشار میده و دیسک رو و مهره ها رو تحت یک فشاری قرار میده. بنابراین به محضی که تخلیه روده ها صورت میگیره یک کمکی میشه برای تسکین و بهبود دیسک. روزی 2 بار مسهل باید استفاده بشه که حالا مسهل های گیاهی اگر دم دست داشتید مثل گل محمدی، برگ سنا، میتونید از هر کدوم یک قاشق بجوشونید و دم کنید و استفاده بکنید. یا اینکه گیاهی هست به نام فلوس که انگشت ماننده، میتونید بکوبید، نیم کوب کنید و اون رو جوشوندهش رو در واقع استفاده بکنید. و یا اینکه از روغن کرچک استفاده بکنید روزی 1 مرتبه که حتما روده ها تخلیه بشه. طول دوره درمانی که خدمت شما میگم این موارد رو 15 روز اگر انجام بدید، فرد
از جراحی نجات پیدا میکنه. این توصیه ها و دستورالعمل های غذایی که خدمت شما میگم کافیه 15 روز فقط انجام بدید و نتایج بی‌نظیرش رو خودتون لمس کنید و کامنت بدید به ما و ما رو هم خوشحال بکنید، چون ما با دیدن و شنیدن کامنت های درمان شده هامون بسیار انرژی میگیریم. ممنونم از شما. در طول این 2 هفته درمان خیلی خوبه که شما در یک حالت آرامش و استراحتی قرار بگیرید و فعالیت‌های بدنیتون رو به حداقل برسونید و استراحت در منزل داشته باشید. حتی اگر خیلی شدید بود درد شما، بهتره که 1 هفته استراحت مطلق داشته باشید که بهبودی زودتر حاصل بشه. برنامه غذایی که این افراد خوبه داشته باشن، روز در میون گوشت راسته گوسفند رو میل بکنن که اگر شرایطش رو داشتن روی زغال آتیش بکنن بهتر هست و طبخ بکنن بهتر هست، و اگر نبود آب پز کنن. گوشت راسته گوسفند که کمر گوسفند هست، اینو در واقع در کتب طب سنتی قدیم هم نقل کردن. هر عضوی در بدن گوسفند تقویت کننده اون عضو معادلش در بدن انسان هست. مثلا چشم گوسفند برای چشم خوبه و راسته گوسفند، ماهیچه های گوسفند برای تقویت کردن ماهیچه ها خوبه و الی آخر. بنابراین هفته‌ای 3 مرتبه 4 مرتبه این غذا رو میل بکنید. بهتر صبحانه ها میوه‌جات استفاده بکنید و شربت عسل. میوه‌جات تازه استفاده بکنید و شربت عسل که 1 لیوان آب، 1 قاشق عسل و کمی آب لیمو ترش تازه میتونید داخلش بریزید. توصیه من به شما اینه که شبها شامتون فقط همینی که میگم باشه. در طول این 2 هفته 1 نعلبکی کنجد با پوست اگه باشه بهتره، به علاوه 7 عدد خرما و میوه. بنابراین صبحانه و شامتون میشه اکثرا غذاهای خام و میوه خاری و فقط وعده غذایی اصلیتون که حالا اگر نهار هست اونو میتونید غذاهای گوشتی استفاده بکنید. اگر راسته گوسفند در دسترستون نبود میتونید از گوشت زیر کوهان شتر استفاده کنید که گوشت بسیار خوبی هست و کمککار هست برای بهبود این دیسک. عزیزان، اون چه که لازم شما در ذهن خودتون باور داشته باشید اینه که سیستم بدن ما قابلیت ترمیم داره و میتونه خودشو باز ترمیم کنه، ریکاوری بکنه و شما تو ذهنتون از دیسک یک قطعه سخت افزاری، یک قطعه سختی نباشه. دیسک یک در واقع ژلاتین نرم هست، یک غضروف هست که قابل ترمیم هست، قابل در واقع ریکاوری و بهبود هست و همین دستورالعمل‌های ساده‌ای که میگم خدمت شما، اینها جون بیش از صدها نفر رو نجات داده از عمل جراحی. بنابراین این توصیه ها رو خیلی جدی انجام بدید و توصیه کنید به دیگران و حتما نتایجش هم بیارید به ما بگید. ضمن که توصیه های ما به شما هیچ عوارضی نداره و نه داروی گیاهی هست که عوارض خاص خودش رو داشته باشه، نه روش های طب نوین هست که باز داروهای شیمیایی و جراحی که عوارض اونها هم کم نیست. بنابراین این روش ها رو با خیال راحت انجام بدید. حتی اگر کمردرد هم بودید این روش ها رو میتونید انجام بدید. مورد بعد که نیاز هست به بدن برسه، ماده بعدی ماده ژلاتینی هست که در پاچه گوسفند قرار داره، خیلی کمک میکنه. یا حتی پای مرغ که اینو میتونید بجوشونید و ژلاتین روش رو بردارید داخل یک ظرفی بذارید داخل یخچال و به همراه غذاتون 1 قاشق از این ژلاتین استفاده بکنید. ژلاتین پای مرغ و یا اینکه پاچه گوسفند رو میتونید طبخ کنید، هم به صورت جداگانه هم داخل سوپ بریزید و استفاده بکنید. هر روز باید ماده ژلاتینی به بدن شما برسه. اگر هیچ کدوم از اینها در دسترستون نبود، از گیاه بامیه هم میتونید استفاده کنید. دیدید چقدر ژلئی میشه وقتی میپزید. اون در واقع ماده مؤثری که داخل گیاه بامیه هست خیلی برای ترمیم دیسک مؤثره و کمککاره. مورد بعدی برای غذای شما میتونید از اشکن کشک استفاده کنید که کلسیم خیلی زیادی داره، ویتامین دی داره و فسفر، به شرطی که به سبک درست استفاده بشه. یعنی کشک
با اون دستورالعمل خودش طبخ بشه به همراه روغن، به همراه گردو، و بعد از غذا هم چند عدد خرما استفاده بشه که ویتامین دی داره. بنابراین یک غذای خیلی خوب هست برای مشکلات دیسک و مشکلات استخوانی. یک غذای جالب دیگه هم خدمت شما میگم، این هم خیلی جالبه. یک غذایی هستش که در اکثر نقاط دنیا وجود داره، یک گیاه به نام کدو حلوایی، کدوهای نارنجی بزرگ، کدو تنبل. این کدو سرشار از ویتامین دی هست که فوق‌العاده برای استخوان نقش مهمی داره. این رو میتونید به این سبکی که میگم طبخ بکنید و استفاده بکنید. در فصلش که بود این رو به صورت آبپز کنید، بعد بریزید تو مخلوط کن و کمی روغن زیتون بهش اضافه کنید و کمی عسل میکسش بکنید و بعد اینو توی دیس پهنش بکنید و روش رو تزیین کنید با یه مقدار پودر نارگیل یا پودر دارچین و توی یخچال بذارید. صفر که شد استفاده بکنید. خیلی غذای خوشمزه‌ای هست. با این سبک که میگم ویتامین دی چون ویتامین محلول در چربی هست، حتما بایستی در کنار روغن استفاده بشه، یعنی روغن زیتون هم داخل این غذا باشه. یکی از غذاهای فوق‌العاده عالی و جالبه برای مشکلات استخوانی، برای آرتروز، برای دیسک. عزیزانی که درد در ناحیه گردن و ستون فقرات دارن، سعی کنن که شبها ناحیه گردن رو تا انتهای ستون فقرات چرب کنند با روغن سیاهدانه. روغن سیاهدانه معمولا در اکثر نقاط هست. اگر بادام تلخ هم بود میتونن با هم مخلوط کنن، اگر نبود فقط روغن سیاهدانه. این رو چرب کنن و یک نایلونی روش بچسبونن که در واقع به لباس هم آغشته نشه، شب تا صبح خیس باشه. این در طول دوران این 2 هفته‌ای که گفتم بایستی این کار رو انجام بدید. یک ضماد دیگه هم خدمتتون میگم، اگه وقتی روغن سیاهدانه در دسترس نداشتید، این هم تجربه شده است، خیلی جالبه. یک کف دست دنبه گوسفندی باشه بهتره و چند عدد خرما و کمی زنجبیل و کمی زردچوبه. اینها رو خوب با هم مخلوط بکنید، میکس بکنید و در روی موضع درد قرار بدید و یک نایلون روش بچسبونید و حواستون باشه که حساسیتی چیزی کسی اگر به زنجبیل داشت، این رو اگر دچار سوزش شد، که البته زنجبیلش باید کم باشه، اگر دچار سوزش شد اینو بایستی بردارید بعد از 2-3 ساعت، ولی اگر سوزش دچار نشد شب تا صبح بمونه. و نکته پایانی برای درمان دیسک کمر، درد گردن و دردهای آرتروز یه دمنوش ساده هست. این دمنوش رو استفاده بکنید، خیلی کمک میکنه به بهبود شما. دمنوش دارچین زنجبیل هست. 1 قاشق دارچین، 1 قاشق چایخوری و نصف قاشق چایخوری زنجبیل بریزید توی 2 لیوان آب جوش، دم بکشه و گرم با عسل میل بکنید یا با خرما میل بکنید. اینها باعث میشه که گردش خون رو در بدن تسریع میکنه و باعث میشه که بهبود سریعتر اتفاق بیفته. عزیزان، همه این صحبت هایی که کردیم یک شرط داره. خوب گوش بدید. همه این صحبت هایی که کردیم یک شرط داره. زمانی شما نتیجه میگیرین که این 5 تایی که میگم نخورید. 1 چای، بله چای سبز و سیاه در طول دوران درمان. 2 ترشی، هر نوع ترشی مصرف نکنید. 3 مرغای ماشینی، مرغای سفید استفاده نکنید. 4 ماست و دوغ و لبنیات به هیچ عنوان در طول دوره درمان نباید استفاده کنید. و نکته 5 که نباید بخورید هرسه. این 5 تا رو نباید بخورید، جزو ممنوعات شما هست. امیدوارم که هیچ وقت به دردی مبتلا نشید، صحیح و سالم زندگی بکنید، پرنشاط، پر انرژی و با انگیزه و با اهداف عالی. و اگر به دردی مبتلا شدید، سعی کنید اول روش‌های ساده و طبیعی و ارگانیک رو استفاده کنید برای درمان، بعد برید سراغ روش‌های سخت درمان و روش‌های مثل جراحی، داروهای پیچیده و سنگین. من به عنوان یک طبیبی که
بیش از 50,000 نفر رو ویزیت کردم، سعی میکنم در این چنل تجربیات خودم رو در اختیار شما قرار بدم، تجربیاتی که نتایج بسیار خوبی داشته و مردم ازش راضی بودن. بنابراین اگر دوست داشتید نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید، کامنت بدید. خیلی ممنونیم از شما. به امید دیدار. خدا نگهدار.